وقتی که داره به سوی پروردگار میره میفهمه که قرآن برای این نیست که من از روش بخونم و اینا، میفهمه که این آدرس معشوق خداوند چندین جا در قرآن آدرس داده. پس اگر که مشخص شد که ما کجا داریم میریم، اون وقت میفهمی که این یه آدرسه، آدرس و یا یه نسخه است که شفاء للناس. قرآن یه نسخه است. اگر شما یه نسخه دکتر خیلی حاذقی بر شما بنویسه، بعد شما این نسخه بزنید رو سرتون مثلا، اون دکتر حیرت میکنه شما برای چی اینو باید ببرید دواخونه نگاه بکنن ببینن این چیکار داری میکنی با این نسخه رو، یا مثلا فرض کنین قاب بکنی بدی به دیوار بزنن، یا بدی مثلا یه استاد خطی بنویسه این نسخه رو، یا اینکه مثلا یک کسی بیاد بخونه اینا رو هر روز صبح بگه من این نسخه رو میخونم. اینا دوای شما درد شما رو دوا نمیکنه که. اینا وقتی آدم میفهمه که من کجا دارم میرم،